گلستان سعدی باب اول در سیرت پادشاهان حکایت دوم. یکی از ملوک خراسان محمود سبکتگین را به خواب چنان دید که جمله وجود او ریخته بود و خاک شده مگر چشمان او، که همچنان در چشمخانه همی گردید و نظر می‌کرد. سایر حکما از تأویل این فرو ماندند مگر درویشی که به جای آورد و گفت هنوز نگران است که ملکش با دگران است. بس نامور به زیر زمین دفن کرده اند که از هستیش به روی زمین بر نشان نماند. وان پیر لاشه را که سپردند زیر گل خاکش چنان بخورد که از او استخوان نماند. زنده است نام فرخ نوشین روان به خیر، گرچه بسی گذشت که نوشین روان نماند. خیری کن ای فلان و غنیمت شمار عمر، زان پیشتر که بانگ برآید فلان نماند. یکی از ملوک خراسان، ملوک جمع ملکه یعنی پادشاه، یکی از پادشاهان سرزمین خراسان محمود سبکتگین را به خواب دید. محمود سبکتگین اشاره داره به سلطان محمود غزنوی، پادشاه غزنویان. او را در خواب دید. چجوری؟ چنان دید که جمله وجود او ریخته بود یا جمله وجود او ریخته بود. او رو در خواب این چنین دید که تمام اعضای بدن او از بین رفته بود و خاک شده، فقط چشمان او بود که باقی مونده بود که همچنان در چشمخانه همی گردید. چشمخانه اشاره به حدقه چشم داره. همی گردید یعنی داشت میگردید، فقط چشمش داشت میگردید و نظر میکرد و نگاه میکرد. سایر حکما از تأویل این فرو ماندند. تأویل یعنی تعبیر و تفسیر. خب قبلنا معبران خواب وجود داشتن، خواب رو تعبیر و تفسیر میکردن. اومدن تعبیر و تفسیر بکنن خواب این ملک خراسان رو. همه عاجز شدن، فرو ماندن، یعنی نتونستن تعبیر درستی انجام بدن جز یک نفر. اون یک نفر هم یک درویشی بود. درویش ها هم کسانی بودند که ظاهر ژنده-پوشی داشتن ولی اهل عرفان و صوفیگری بودن. این درویش رو آوردن که خواب رو تعبیر کنه، که به جای آورد. به جای آورد یعنی اطاعت امر کرد، به محضر پادشاه رسید که خواب رو تعبیر بکنه. این چنین گفت هنوز نگران است که ملکش با دگران است. محمود سبکتگین هنوز دچار نگرانی و تشویش و اضطرابه که ملکش، که سرزمینش در دست دگرانه. بس نامور به زیر زمین دفن کردند. نامور یعنی فرد مشهور. افراد مشهور فراوانی رو در زمین دفن کردند، از بین رفتند که از هستیش به روی زمین بر نشان نماند. که از هستی او، از مال و دارایی و قدرت و ثروت و زیبایی او در روی زمین هیچ اثری باقی نمونده. وان پیر لاشه را که سپردند زیر گل، پیر لاشه یعنی اون پیر فرتود، جسد اون پیر رو که سپردند زیر گل خاکش چنان بخورد، خاک چنان او رو از بین برد که از او استخوان نماند، از او استخوانی هم باقی نمونده. زنده است نام فرخ نوشین روان به خیر. نوشین روان اشاره داره به انوشیروان عادل، پادشاه عادل ساسانی. زنده است نام فرخ انوشیروان، نام خجسته و ارجمند انوشیروان، به خیر و به نکویی هنوز که هنوز است زنده است. گرچه بسی گذشت، اگرچه زمان زیادی از مرگ او گذشته است، مدت زیادی است که او دار دنیا رو ترک کرده. خیری کن ای فلان و غنیمت شمار عمر. خب اینجا سعدی داره خطاب به همه
خوانندگان گلستان میکنه و میگه که خیری کن، کار خیری انجام بده ای فلانی، ای تویی که داری حرفهای منو میشنوی، غنیمت شمار عمر کوتاه چند روزه رو غنیمت بدون، ارزشش رو بدون، قدرش رو بدون، زان پیشتر قبل از آن که بانگ برایت فریاد بزنن، داد بزنن، خبر بکنن فلان نمان، فلانی هم دنیا رو ترک کرده. امیدوارم از حکایت دوم حضرت شیخ اجل سعدی همچنان که من لذت بردم شما هم لذت برده باشید. اگر در بیان الکن من نقصی لغزشی بود حتما گوش زد کنید و در کامنت ها بنویسید. ممنونم که تا اینجا ما رو همراهی کردید.